اسعد الله أيامنا و أيامكم هله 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 هله. اسعد الله أيامنا و أيامكم هله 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 هله. از چهره گندم گونه گندم برکت پیدا کرد، از بچه عظیم و شنه عالم عظمت پیدا کرد. خورشید فقط ثابت بود آنقدر به گردش چرخید، آنجا حرکت پیدا کرد. دست بالا شب و روز مهدسا به هر حال به گردش، به حولش به دورش که خورشید بچرخید بچرخید. سعیدی سعیدی سعیده سعیدی در این عید اعیاد دلش شاد بخندید بخندید. فرج گشایش راه است و شاهراه نجات.